औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरा, दोस्ता, ख्वाहरा, मादरा, तमाम तोह करने वाला सलाम अर्ज़ूं मुगा किस्बे कमाल कुन के अजीज़े जहा शवी दजी जुमला एक इशारा अस्ता किस्ब यानी हुनर कार कि इंसान बराए रिस्क रोज़ी खो इख्तियार मुना बराए कि औलादाए खुर संभाल कना खाने खुर भी चलाना बराए जू सम इख्तियार मुना और किस्ब मुगा रोज़गार मुगा हुनर मुगा फ़न मुगा एक वक्ता द कोयटा तादादी आजरा कम बुद मगर मा कम बुद همون نفرا که خواننده بود میخواند اونا خود یک نوکری مو رفت خوب پشتار میگرفت اونا که در اسپورت شوق داشت میدان اسپورت پیش مو رفت بر خوب مقام حاصل میکرد خوب پیسه پیدا میکرد بس سوم طبقه از مو هنرمند طبقه بود که از کونه نفرایشی حالیم موجود است کونه هنرمنده کاری موچی ویلدینگ دیگه میتر بهترین کارها را در دست آزرا بودک بس وقت تیر شده رفت آبادی زیاد شده رفت حالاتم خراب شد مردم از علاقه دور رفتن نمیتونست همو مردم از مو که در دور جاگه دکان داشت اونا را ما میتر شکاری دهشتگردی شد چندیایشی از بین رفت بس اونا که زنده مانده بود اونا کم در ترس مبتلا شد یا خودشی یا فیملیشی لحاظا بیکارا را از تیست بازار هنر از دست از مو رفت دوستای گل مقصدی گپ ای است که هنر اگر در دستو بود دنیا در دستو است در هیچ سر دنیا گشنه نممنان انسان اگر با هنر باشد بس کسب کمال اگر باشد مزوخی کرتا خوب است برارای گل علی منی 1058 من کلی لمدار روड که آدم میگشته سیل منی در سر هر گلی بچای از مو رکشه 2 نمبر خریده می چلانا چرا که اکثر مردم از مو غریب است 1 نمبر آل گران خریده نمیتونه بس مجبور بیچارگو رکشه 2 نمبر میگیره بس در سر گلیا است اور کاری رکشه در زو نهج رسیده که 1 نمبر زو هیچ روزگار نمیتونه کجا که 2 نمبر از که در بازار رفته نمیتونه لمدار روड رفته نمیتونه خلاصه گپ توغ منی در سر هر گلی 5 دانه 10 دانه 15 دانه رکشه است سر هر گلی اسٹاپ رکشه جور شده منیش جوان بچه ششتن منیش حتی که ریزه کم عمر بچکچام رکشه ड्राइवरी مونه دوستای گل ما خود از ما بسیار عرصه رکشه چلاندم رکشه خوب کار نیست خوب فیلد نیست تو هرچند تعلیم یافته باشی هرچند که یک انسان فهمیده باشی هرچند یک صوبر آدم باشی در بله استیرینگ رکشه بشی در نظر مردم تو رو بسیار تحقیر مونه از نگاه حقارت تو مونه دیگه اینمی موترسایکل والا کم زیاد طرفم توخ کد خوبه که موبایل کشمش نکد لیکن نه بچه خوب بچه معلوم میشه لحاظا رکشه خوب فیلد نیست من کلزی بس بالخصوص برای کم عمر بچکشا خیش خوب نیست چرا تمام دنیا خبر است ای فیلد چیز رنگ است من کلش منشیات عام است دیگه کارا
همی تر از عام است. خلاصه در زی فیلد بچه کم عمر بسیار زود از چی بگم که بدرایی را گمراهی را بسیار زود اختیار میتونه در زی فیلد. همی بچه قوم که رکشه میچلانه، رکشه 2 نمبر میچلانه، خدا گواه است که نه شاید تمامی روز 1000 روپیه کار نکنه. یعنی بالفرض گوش بسیار با همت باشد 1000 روپیه کار کنه، از منکل از 1000 روپیه و چند پترول میندازه، چند در خانه خرچه میده، چند از او را که است و خرچه رکشه مونه. آخر شی یه چیز نخواد بمونه دیگه. همزی جوانا گزارش مونم، همزی کم عمر بچکشا گزارش مونم که رکشه میچلانه. بورین یک بهترین هنر بخشیخ پیدا کنین. هنر سال 2 سال زحمت داره، هم زمان شاگردیشه. بورین کسب ترکانی یاد بگیرین، ویلدینگ یاد بگیرین، موتور ریوایندینگ است، اینی کارا را یاد بگیرین، زحمتایش بکشین. استا که شدین باز از او بعد شما این قابل میشنین که بهترین آمدن از او هنر پیدا بتنین. اینی گبا بوده برادرای گل، قومای گل دیگه. می ترک دوست و آقای مندوسین واکبور شده بودم، گفتم امی گبر کده شما شیر کنم، بالخصوص از مادر پدرها گزارش منم، از اون نفره که در خانه کلان برار است از ما گزارش منم که مو ریزه برادرای خورا بچای خورا منکلی لین رکشه رای نکنین که بیل تیمش پاس است، خوب لین نیست. از او کده یگو هنر بشندنین، سال 2 سال خواریمون از او بعد استاد جور میشه. دوستا بسیار تشکر که ویدیو رو توخ کردین. امید مونم که بله از تجویز که ما در ذریعه از ویدیو شمار دادم انشالله عمل درآمد مونین، کم غور و فکر مونین تاکه هم آینده نسل از مو از بیرارویا محفوظ باشه. بسیار تشکر، مولا مددگارشون باشد. ویدیو رو شیر کنین، لایک کنین، کامنت کنین. مولا شمور سلامت بیلا. خدا حافظ، خدا حافظ.